تانک سلیمان 402 ارتش چه ویژگی‌هایی داره؟ نیروی زمینی ارتش در جدیدترین دستاورد خود از نمونه ارتقا یافته تانک M60 با نام پروژه سلیمان 402 رونمایی کرد که بنابر گفته فرمانده این نیرو تفاوت‌های بسیاری با نمونه‌های قدیمی این تانک داره و به ماندگاری بیشتر این تانک در میدان نبرد کمک میکنه. قبل از شروع بیایید ببینیم اول تانک M60 چه ویژگی‌هایی داشت و در نمونه ارتقا یافته خودش یعنی سلیمان 402 چه ویژگی‌هایی به اون اضافه شده. تانک M60 پاتون که تانک اصلی میدان نبرده برای اولین بار در سال 1960 میلادی تولید و وارد ارتش آمریکا شد. این طبقه جدید از تانک‌ها تانک اصلی میدان نبرد نامیده می‌شدند. شاید پسوند پاتون در نگاه اول نظر شما رو به خود جلب کنه. این تانک و تانک M48 به نام ژنرال جورج پاتون فرمانده سپاه سوم ایالات متحده در جنگ جهانی دوم و از هواداران کاربرد تانک در میدان نبرد نامگذاری شده. تانک M60 در فاصله سالهای 1960 تا 1987 میلادی در آمریکا تولید می‌شد که پس از اون با تانک آبرامز در ارتش آمریکا جایگزین شد. وزن این تانک 46 تن، طول اون حدود 7 متر و عرضش 3.5 متره. ارتفاعش 3 متر و 21 سانتی متر و تعداد خدمه اون 4 نفره. این تانک یک توپ خامدار 105 میلیمتری به همراه یک قبض تیربار 12.7 میلیمتری همراه با یک قبض تیربار 7.62 میلیمتری بهره می‌برد. تانک M60 یکی از موفق‌ترین طرح‌های زرهی بلوک غرب در سالهای جنگ سرد محسوب میشه که نزدیک به 15,000 دستگاه از اون تولید و به تعداد زیادی از متحدان آمریکا در جهان صادر شده. از این تانک 4 نسخه با نام‌های M60، M60A1، M60A2 و M60A3 طراحی و تولید شده بود که ایران نسخه M60A1 رو از آمریکا خریداری کرده بود. ورود M60 به ایران. ارتش ایران برای نخستین بار در فاصله سالهای 1969 تا 1970 معادل با سالهای 1347 تا 1348 موفق به دریافت 460 اراده تانک M60 شد. این تانک برای مدت‌ها بهترین تانک ارتش ایران بود. حتی به گفته فرماندهان از تانک پردردسر و دمدمی مزاج شیفتن بهتر بود. البته ایران تانک دیگه‌ای اما با ابعاد کوچکتر به نام M48 پاتون رو نیز خریداری کرده بود که تانک چالاکتری به شمار می‌رفت. سمسام نخستین ارتقای M60 در ایران در سالهای اخیر یعنی دهه 90 توانسته بود که با کار تحقیقاتی بر روی تانک‌های M60 یک طرح نسبتاً قابل قبول با نام سمسام رو برای ارتقای این نوع از تانک‌ها اجرایی کنه. این طرح با وجود مؤثر بودن نسبت به نمونه‌های اولیه تانک که به ایران وارد شده بود، یک محصول نوآورانه و تقریباً به‌روز بود. تجهیز به پایدار کننده توپ که در راستای عمودی و افقی عمل می‌کنه، از جمله تغییرات مهم در این تانکه. تجهیز به سیستم نوری پانوراما برای فرمانده تانک از ویژگی‌های بارز تانک سمسامه. این تانک برای پوشش جهات افقی و عمودی به برجک نیاز نداره. قدرت بزرگنمایی این سیستم 7 برابر تانک‌های M60. یکی از مهمترین جنبه‌های بهسازی این تانک تجهیز اون به سامانه کنترل آتش برای هدفگیری دقیق و مطمئن توپه. قرار بود تا با کمک چین سامانه‌ای ساخته بشه تا کار هدفگیری بسیار سریع و فوق‌العاده دقیق تر در شب و روز صورت بگیره و احتمال اصابت گلوله توپ به هدف رو در اولین شلیک به میزان بسیار زیادی افزایش بده. سلیمان 402 جدیدترین ارتقای M60 در ایران. حالا نیروی زمینی ارتش پس از چند سال به یک ارتقای کاملتر با نام سلیمان 402 برای تانک‌های M60 دست زده که طبق گفته امیر حیدری فرمانده نیروی زمینی ارتش، این تانک در مقایسه با تانک‌های روز دنیا در حوزه حفاظت زرهی و قابلیت زرهی برابری میکنه. جدیدترین ارتقا نیروی زمینی ارتش بر روی تانک M60 با نام پروژه سلیمان 402 در 5 مؤلفه اصلی انجام گرفته. مؤلفه‌های از قبیل بهینه‌سازی قدرت آتش، ظاهر تانک،
بهینه‌سازی حفاظت زرهی، بهینه‌سازی حفاظت داخلی تانک و به‌روزرسانی در بخش‌های الکترونیکی این تانک. در این تصویر دو نسل از تانک M60 را مشاهده می‌کنید. سمت راست تانک ارتقا نیافته و سمت چپ تانک ارتقا یافته با نام سلیمان 402. سامانه کنترل آتش، تیربار هم‌محور، تیربار فرماندهی و سکوی 2 درجه آزادی حامل تیربار فرماندهی بخش‌هایی هستند که در حوزه بهینه‌سازی قدرت آتش ارتقا یافتند. برجک جدید فرماندهی و جعبه‌های ذخیره‌سازی نیز در بخش بیرونی تانک یا همون ظاهر تانک تحت ارتقا قرار گرفتند. زره واکنشی، محافظ شنی، سامانه آشکارسازی لیزری، سامانه اخراجگر مادون قرمز و نارنجک دودزا نیز جزو بهینه‌سازی‌ها در حفاظت زرهی تانک محسوب میشن. در بخش بهینه‌سازی حفاظت داخلی تانک نیز نصب سامانه اعلام و اطفای حریق هوشمند، دوربین جلو، عقب و بغل نگر، سامانه مخابراتی و سامانه مقابله با جنگ‌های نوین در نسخه ارتقا یافته تانک M60 نصب شده. همچنین سیستم‌های مانند استارت، برق رسانی، داشبورد راننده، کاور لوله و سیستم گرمایشی تانک نیز نسبت به نمونه‌های گذشته به‌روزرسانی جدیدی رو دریافت کرده. توانمندی تانک سلیمان 402 برای شلیک در حال حرکت. به گفته مقامات، فرمانده داخل برجک تانک میتونه با استفاده از نمایشگر نصب شده هدف رو در روز و شب مورد اصابت قرار بده. البته پیش از این شلیک در شب معنایی نداشت و شلیک در روز نیز بدون اطمینان از برخورد مؤثر به اهداف انجام می‌گرفت. با توجه به اطلاعات منتشر شده، قدرت شلیک توپ تانک ارتقا یافته M60 که همون سلیمان 402 نام گرفته افزایش یافته و برد اون از 3 به 7 کیلومتر رسیده. این تانک میتونه در حین حرکت اهداف رو به صورت نقطه‌ای با قفل لیزری هدف قرار بده. قراره که تا همه تانک‌های M60 موجود در نیروی زمینی ارتش این ارتقا رو دریافت کرده و به روز رسانی بشن تا بتونن ماندگاری بیشتری در میدان نبرد داشته باشن. تانک سلیمان 402 ارتش در مقایسه با تانک‌های روز دنیا در حوزه حفاظت زرهی و قابلیت زرهی برابری میکنه. جدیدترین ارتقا نیروی زمینی ارتش بر روی تانک M60 با نام پروژه سلیمان 402 در 5 مؤلفه اصلی انجام گرفته. مؤلفه‌هایی از قبیل بهینه‌سازی قدرت آتش، ظاهر تانک، بهینه‌سازی حفاظت زرهی، بهینه‌سازی حفاظت داخلی تانک و به‌روزرسانی در بخش‌های الکترونیکی این تانک. ممنونم که تا انتهای برنامه با من همراه بودید. اگر به این ویدیو علاقه داشتید، ممنون میشم که با لایک و کامنت از ما حمایت کنید.